میخوام بزنم. بیا بیرون میدم. بودو. What's up guys، خوش اومدید ویدیو دیگه. من سینگل وینگم و تو این ویدیو اومدیم سراغ بازی LA Noire پارت 5 اگه اشتباه نکنم. و اینکه تو این ویدیو اومدیم که بریم سراغ یه پرونده دیگه، پرونده پنجمه. فقط یکی دیگه مونده به غیر از این. و اینکه اگه از این ویدیو خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب کنید و اینکه نظرتون تو کامنت ها بنویسید و همین. و اینکه زنگوله رو هم بزنید. کامنت یادتون نره، نظرتون رو بنویسید، همشو میخونم، واقعا پر از انرژی. و اینکه همین بدون معطلی لیتس گو. یادتون نره حتما ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. خب فردی کالهون تو رو توی یه پرونده آخراش دیدم. جدید؟ Has he said how much it's going to cost? $50. And the department will front me the 50. در قبلا قیمتش کمتر بود. $50 میده. یکی بخواد لو بده. خب آقا آشنایتون خوشبختم بالاخره. یعنی من انقدر ترفی مقام گرفتم که رسیدم به شما. اون یارو همون که تو افق گم شدی دیگه، بالاخره خودتو پیدا کردی. مرد افتخار میکنم. خب بریم ببینیم این فردی کیه. فرینگ تو چیز بود رئیس منظره. این کل منه آقا، اینو بی زحمت بگیر. میام ازت میگیرم کاپیتان. خب اگزیت. $50. $50 باورت میشه سید؟ No, you just look like you're made of money. Oh, very good. The kid's on form. I'd say on a scale of dull to scintillating, you're a solid tedious today, which you can be pleased with. Do you ever listen to yourself? I don't have the same voices in my head as you do, Cole. Mouthpiece tore strips off me at the grand jury. نکنه از من خبر داره. گفتش Now the DA wants my head. صدا درون خودت گوش میدی همچین چیزی؟ معلومه که به صدا خودش گوش میده چون منم. خب ببینیم چه خبره. گفتن که مثل این که خروج اومد. گفتش که مثل این که با $50 بدیم به این فردی بخواد یه چیزایی بگه. اینم میگه آقا $50 زیاده. هستش. به خانمای محترم چیزی نیاز ندارین؟ من میرم که دنیا رو نجات بدم. خب ماشین اونه دیگه ها. اگه این باشه چی؟ یعنی اینقدر ترفی پیدا کردیم که جان شلیک میشه کرد. جرأتش رو ندارم. بایستا ببینم. تیر نداره. خاک برسه. چه چیز خفنی. اوف اونا چی یا عمل فصل. بخوابون میشه صندوق بخوابون. حله دیگه. شازر میزنم. بشین داداش بشین. ماشین توه دیگه. اگه نه که من از این ماشینام کجا بود. بریم بار ببینیم که این فردی کجاست. خب Get this. Middle of the afternoon, this crazy woman decides to set fire to the hotel she lives in. The fire brigade come and put it out. A couple hours later, she does it again. Phones up Central and says, I've set fire to my hotel twice today. You better come and get me. مرض داره مگه؟ Did they send some uniforms around to get her? No, that's the best part. The desk sergeant, he gets his share of crank calls, says, all right, Lady Nero, why don't you come on down here? An hour later, she shows. Hair still smoking, clothes smoldering, smelling like a brush fire. داداش رسیدیم لودینگ بیخیال شو.
درباره یه زنه حرف زد که هتلش آتیش زد، بعد اومدن آتیشو خاموش کردن آتش نشانا، بعد زنگ زده پلیس میگه من خودم اتاقم آتیش زدم، یه همچین چیزی، بیار منو بگیرید. بیا گم شو بابا، چرت پرت میگی. کافی کسی در نمیزنه. فردی شمایی؟ داش اینجا سیگار تمکی خاموش کن. لو There's a little sneak. این چرا اینجوریه؟ That's him in the back, Cole. اون پشته؟ Food wasn't great. حتما باید اون باشه دیگه. بریم. شما نسبتتون چی هسته؟ عاشقانه اومدین؟ بهتون تبریک میگم. شما اینجا لس آنجلسه و هر کاری دلتون بخواد میتونید انجام بدید. ولی شما نه. نسبتتون چیه؟ زنگ میزن اداره چند تا افسر بفرستن اینا رو گشت ارشاد کنن. خب فردی نو چطوری نو؟ Freddie, you're looking good. You're gonna help me, right? That's what I'm here for. You got the money? The 20? Sure, right here. 20? 20 تا؟ لعنت بهت. Tell us about the reefer, Freddie. تو با من قراره خرید اینجوری میکنی تو پاچه ملت. Grass comes from Tijuana. تیوجانا Bringing 50 pounds a week. 50 pounds? 50 Are you hallucinating, پوند در Freddie? هفته؟ Gets stashed at a house at 1452 North Las Palmas. Names, Freddie. اسمش The چیه؟ guy at the house is a spick that goes by the name Juan Garcia Cruz. گانا کروزی گانا Careful. کروز. موقع He باشین. likes guns. That's why I Oh, get my oh, money. Do me a favor, Freddie. Spend the money on a bus ticket. You can't last forever on a snitch jacket. Let's go چقدر visit این this Cruz بازش character. خوبه. دمت گرم آجی، 50 خیلی pounds of تیکای dope. خوبی میندازی. برو یه Crazy. چیزی بخر بپوش. Goddamn fool. Having a season. خب اینطور که معلومه پرونده مواد مخدره. پس میریم تو سیسه هنگ شرویدر. بریم سراغ هایزنبرگ. خب داشت بیا بریم. ولی خوب کردی 20 رو تو پاچش قشنگ. خب سیتای دیگهش کو، سیتای 15 دیگه ناموسن 50 چی نمیگم. آقا سیت حداقل سعی کن 10 تاشو بده دیگه. Let's get moving. دیالوگاشون هیچ فرقی نمیکنه، فقط همکارا عوض میشه. خب بریم همین آدرسی که این یارو داد دیگه، گفتش که مراقب باشون تفنگم داره. حتی از اون چیزی که تو اون پشت تو صندوق عقب دارید ماموریت دیگه ای انتظار نمیرفت. خب بریم آقا بریم. Start. Let's go. خب دستام بود. واجی اون تفنگ داره دستش. بخوام زن اینجا چه خبره؟ یه شات کنم اوه بوده نیما تفنگ نداریم. این چه تفنگ داره من ندارم. الو فرار کرد. ببین همه اینجا هیدن پینس هست. من تفنگ دارم. رفته نیرو کمکی خبر کنه غیر سر بیا بیرون منم بودو نیرو کمکی بیاد اینو بگیره. I'll ask you politely to move on. Next time I won't be so nice. You guys don't have to leave a mess. What happened? Dope peddler, Juan Cruz. He opened fire and, well, the rest of the story tells itself. خب این جان بود جوانا. Detectives, you'll want to come meet Mr. Fickman, the neighbor. Sounds like he's got something for you. پدر سگش یه چیزایی داره که به ما بگه. خب چه تفنگ؟ ما این تفنگ گذاشتی دکوراسیون تو صندوق عقبت. خب میرفتی اونو میوردی. مرتی که رفته زنگ زده به چیز. خب میشه دیگه ماشاءالله خودش صاحبش اینجاست دیگه. خب تفنگش چیکار؟ این چه؟ What are we waiting for? Is this a drug or a village in Borneo? Doesn't appear to be in Spanish. اسپانیشه من نمیفهمم. خب تیر داریم اینجا. ماشاءالله تا صبح میتونستی. ببین با یه دونه کلت کجا بودی تو؟ اون شات کنم بیا اینجا ببینم. من تو ماموریت اولم شات کنم به دست بودم مثل اینکه نمیشه برداشت. خب دست سگ اینجا ببینم. آروم باشه. این جوونه که
یه تیر خورده تو قلبش. چیزی داری؟ آوه سکه رو نگاه جون. مس A silver dollar. I thought they took these things out of circulation. بس چی میگم داره؟ دیگه چی داری؟ کی فول ای جان هیچی هم که نداری. اسمت چی بوده؟ Juan Garcia Cruz. تام This is کروز his خودمون. address, but this place looks like a front. خب مثل که جا دیگه است. آدرسش هم گرفتیم. بریم اینجا هم که تلفونه. دیکشنری بدبخت اسپانیایی بوده دیگه لابد. خب اون چیه؟ این دفتره چیه؟ چه طراحی. نگاه نکن. خب یکی دیگه هم اینجا بود. زدم نفلش کردم. کوه جنازش نیست. خلطشونی اوف. مداد بود. جعب مداد. اوناشش جنازش. واه چقدر مرتیکه رگبار بسته. من میام خدمت شما دوست عزیز. این کلا رو من مگه ندارم رئیس پلیس. خب اینجا رو این تخته داره شیکار میکرد این دو نفره. زدن ترکوندنش. خب Maybe these are the guys keeping Juan so well stocked with soup. سوپ پنلز سوپ کنسروی. خب ببینم اینا توش مواد دیگه چون چیز دیگه بر نمیداره. بریم سراغ اون همسایه دهندلق باز. چقدر بدم میاد. خب نگاه ببخشید برید خونت تو اینجا چیز واسه دیدن نیست. برید خونت همه چی امن و امونه. نشکشه این. خب تو باید باشی اینجا ببینم. شما آقای Detectives Phelps and Durrell. We were told you. Always knew Derry, they were up to seriously? no good. Son of a bitch spent more time in the chicken coop than in his house. Chicken coop. Thank you, sir. That's very helpful. And next time you witness suspect behavior through the crack in your curtains, please call us before something like this happens. مثل این پدسته که چیزایی میدونست میگفتش تو قفس مرغداریشونه بیشتر وقتشونو میگذروندن یه همچی چیزی. خب بعد به اون پشت باید باشه. یه چیزی هم دیدم اون پشت تو حیات. باید میشه یا برفست. خب اینجا که هیچی نیست. What are we waiting for? خودم هم نمیدونم بذار مرده یه چیزی گفت دیگه. پیچ و مهره توشه. پدسته Phelps, او ریدم تو خودم. خفه شو خود مثل دخترایی. ریدم تو خودم. چه داکشتی بود. اینجا که هیچی نیست. پدسته گفتش بیاین. هیچی Now we're getting somewhere. چه هیچ ریاکشن نشون نمیدی. هرچی که خر حسودی دیگه حسودی. خب اون سوپایی که تو مجله بودن. more soup? Who in the hell keeps a secret stash of soup? واقعا چه رازی پشت اینا. You hungry or something, Phelps? ببینیم توش چیه. سواله یه دور شد دیگه. اوه پای گوستاوا بود دیگه اسمش در میونه. I'd say that's pretty good value for 12 cents. Factory sealed. Someone at the cannery has a lot of explaining to do. ماریجانا بکش دایی. یه هم چیزی اصله. خب این تو چیه؟ یعنی تو کل اون جواب این سوپا بود. مثل اینجوری کسی ماریجانا نمیزنه ولی خب خب دیگه چی داریم اینجا؟ میگن خواص دارویی داره. بریم این تو چی پیدا می‌کنیم یه اسم آشنا بده. We need a new suspect, Cole. Is there a pattern to the deliveries? تیجیانا یه چیزی تیجیانا تور گفت اینه. This guy EJ seems to be bringing in most of the serious weight. EJ کی؟ Dates and times seem pretty regular. We should notify the border crossing. Those fuckers are probably in on EJ. it. Let's wait and see how this plays out.
این ایجی دن سرویس. ببین 50 تا پوندا همش گفتش 50 تا پوند در هفته. ایجی تیجوانا اوریجینش تیجوانا بوده، اینستراکشنش ایجی. خب توش میشه خفشی. ایجی این که کشته شد بدبخت بود. ایجی پی بود، ایجی بود دیگه، پی نداشت. خب مدارکمون چیه؟ مدارکمون این دفترچه هست، نفهمیم چی نوشته روش. سکه هست 1800 فلان بیسار. سوپ هست. تیجوانا چیه؟ تیجوانا داب شیپمنت، حمل و نقل تیجوانا داب. خب لوکیشن کجا باید بریم؟ سنچوری مارکت باید بریم. کوفکتوری یکی تو کارخونه این سوپ سازیه باید بریم، یکی این مارکت 20. اینا کجا فهمیدیم باید اینجا بریم؟ اینا 20. فکر کنم این مغازه‌ای که ازشون سوپ می‌خریدن یکی باید بریم، یکی هم باید بریم کارخونه سوپ سازی بریم مشکل کنیم. من نظرم بریم از ریشه حمله کنیم، بریم اول مغازه کارخونهش، بعد بریم سراغ چیز. خسته نباشه، میام پیگیری می‌کنم دیگه داستانو. خب بریم آقا بریم. اسمش هم نمیدونم. بودو بریم بابا بودو. خب آقایون شکلاتیمون برید خونه تو. شبیه همین. This is a crime scene. All of you move along. هری برو. ایش اینا شونات اسلامی نداره. ببشین بریم سراغ فکتوری اول ببینیم که واه شبیه لوگو کوکینگ سیمولیتوره. Right. Let's see if we can find out who's been over-seasoning the soup in this place. بزن بریم با سرعت برق و باد. باز کن ببینم در. LAPD. Who owns this factory, ma'am? Mr. Parnell. رئیس این چیز کیه؟ Howard Parnell. Howard Parnell. Please, take a seat. If you don't mind, we'll come with you. If you must. باهاتون میایم شیطونه. قرار نیست بهشون خبر بدین. اینا دیگه. خب چی If you شدیم؟ could show these men in to see Mr. Parnell, Doris. اینه؟ They're from the LAPD. چند تا اون چی داره؟ Follow me, gentlemen. باش. مرتی که یکی دوتا هم بسنده نمیکنه. فکر کنم 10 تا دیگه هم داشته باشی. چطوری خرفت؟ What is going on? LAPD, sit tight, fatso. You could be in very serious trouble. There's no reason to be rude. تو دردسر افتادی. Take a seat, gentlemen. I'm sure we can sort this all out. Maybe you can explain why we found $5 bags of marijuana in sealed Parnell soup cans. That's an outrageous allegation. How do you explain it, Chubby? We found at least 30 cans. بخشید من All نشستم. sealed up tight with your label on them. Can I get a list of your employees? لیست کارخونه‌هاتو بده ببینم. لیست کارگراتو بده ببینم. Doris, can you bring me in the current employee listing? Here it is, Mr. Parnell. On the desk, please. باریکلا آدم سریعیه. خوشم اومد. داشت. یا خدا. برو. بندازش بیرون اونو. خب ببینیم کارکنانتون کیان. خودتون که زر نمیزنید. مثلا اسمی آشنا میتونیم پیدا کنیم یا نه؟ اسم اینجاست. این شبیه کروزه. خودشه. This is familiar. 1452 North Las Palmas. A Jorge Garcia Cruz. این کیه؟ خب بی با من افزن. Factory cans. The factory sealed cans we found suggest a very professional operation, Mr. Parnell. We're looking for an inside man. I know nothing about this. I want this stopped as much as you do. هجا بیشوری. نمیدونه که از قوطی ها چجوری استفاده میکنه. باورم کن. You must suspect someone, Mr. Parnell. تو باید به یکی مشکوک You باشی. sure it منظورت isn't چیه someone who بالاخره؟ stole some of my labels? That would be pretty easy to do. خبرش. Parnell soup. How are your sales, Mr. Parnell? Just fine and dandy, son. We're entering a new فروش era of چجوریه؟ prosperity. I hope you're both big soup eaters.
یه زهر میزنی. Mr. Parnell, do you know what kind of trouble you're in? می‌دونی چه Come مشکلی clean with پیش us. من انقدر زهر Okay, so میزنی؟ things are a little flat. 50 پوند We're میندازیم deciding whether to بالا lower تناب دار. production. It's taken a while to adjust to not having any military contracts. You know, we sold Uncle Sam 5 million cans of minestrone. 5 میلیون. Ever heard of Juan Garcia Cruz? Not that I know of. He has a brother employed here. You know him? داداشش We اینجاست. employ من large خودش numbers of نمی‌شناسی. Mexicans. I'm not familiar with them all. من که شک دارم چون گفتش مکزیکی زیاد اینجا استخدام کرده. خب باش شک خورد اینم باور You're می‌کنم. not the type of boss who talks to his workers? رئیس هستی که I با am, کارکنان but a اصلا lot حرف of them don't نمی‌زنی. have much English. گوه می‌خوری همچین کارگرایی استخدام کنی که انگلیسی حرف بلد نیستن. Tell us about Jorge Garcia حالا Cruz. درباره خود این حرف بزن. Jorge? I had no idea of his last name. His team does daily maintenance on the conveyor belts and cookers. من دفعه دوباره می‌خوام بگم چرت میگی. You're being made a patsy by a dope ring, Parnell, and you're happy to sit here and let it happen. You want my help? I said I'd help. You How want to big call me am I? names? You can go fuck yourself. بیشور. I tried to help, but every word I say gets twisted. I'm going to talk to my lawyer, kid. You can work this one out on your own. Show us to the factory floor. Now, hold bet you on a would know. second. You expect to storm in here, throw around a bunch of accusations, and then get a guided tour. Bingo. Let's go, fat boy. نه فت بوی. بیشور واسه من چرت کلاس میذاره. بگم ما رو ببر تو خط تولیدت ببر دیگه. الان طبقه چند بود فلان بود. شما میذاره رو قیافت کار کن خیلی ترسناکه. واسه ببینم آقا چاقالو. I hate seeing how things are made. We're gonna be like that time I went to the slaughterhouse and couldn't eat steak for a week. This is where the خوبه produce که comes بوش به in. این خوبی. We peel and sort all of the vegetables and add them to the line in regular quantities. ببین من نگفتم بیار منو تو تور. چه الان گفتیم نمیدونم ولی ما رو ببر پیش اون یارو. Why don't you keep quiet? I've learned something. Oh, good God. This really is turning into some nightmare school trip flashback. یاد اردو راست دیگه شبیه اردو پگا میبرن اردو ماک نمیدونم تو خفه شدنم زر میدونم میبرن اردو شما میبردن اردو چیز ماکارونی میبردن تکو چی بود اسمش تک ماکارونی اینا اینجا بینم I'd like to see the packing and dispatch area if you don't mind. Sure. It's over here. Follow me. مسئولش کی اینه؟ This is one of our dispatchers. میتونم راه برم. Sergio, right? Yes, sir. سرگیو. These men are from the LAPD. راست میگه. Sergio here records our outgoing deliveries. They all go in the book. Just there داد on the desk. میزنی. خب. بیا با هم یه گپی بزنیم. Can I have a look at that coin? ببینم سکه رو. Silver dollar, right? Yeah, that's right. The markings on it say it's been taken out of سنده جرم circulation. بود. سنده جرم که نه دستون یارو. I'm not trying to buy anything with it. I like it. Brings me luck. جون این دفعه با تو شانس نیورده برات دردسر آورده دایی. خب Do you have access to the canning area? I do. داره دیگه به But منطقه I keep to my station. این Loading and unloading. بوتیا دسترسی داره. Don't care much for soup. خب یه ذره بد کاپ باشیم. Sergio, if you don't give me something, I'm going to go to immigration services and have you deported. I get a shipment once every 2 weeks. Ernesto does the driving. هر دو هفته یه بار. I don't know his full name. اسم واقعش نمیدونم چی شد؟ It's delivered here at night. Jorge gets it canned up. جورج. From here it gets sent all over the country. خب به کلش کشور میفرستن. خب این بعد لیست 20 century market. What's going on, Parnell? لیست There's فروششونه enough soup دیگه. going to this place every day to feed a company of Marines. What are you talking about? That's disgusting. Didn't you ever من با این دارم حرف زدم تو چی میگی؟ خب What do you know about the 20th در این century market? مغازه 20م چی میگی؟ Nada. I get the نمیدونی؟ orders from upstairs. I send the دستور goods از where I'm بالا told. میاد. And you don't know Juan Garcia Cruz? این یارو رو میشناسی؟ Not me.
اینو دیگه میتونم به ثابت کنم سکه‌هاتون دقیقاً عین همه. داری زر You're a liar, میزنی. Sergio. You're in it, and I'm gonna break you for it. You're loco, Placa. I got nothing to do with Juan Garcia. ساده حرف بزن بابا اینو چی زر میزنی. بیا. We found a matching silver dollar on Juan Garcia. What are the odds of that, Sergio? Juan and Jorge are brothers. برادر نبودن این دوتا؟ پسرمو بودن. خب. با شیطان کار میکردن؟ چی؟ He gives out the silver dollars. Jorge gets me a list of deliveries every morning. هر روز صبح. Century is always on. You keep your mouth shut for today, and I don't take you in. Do we have a deal? Do I have a choice? Is that a serious question? That's it for now, Sergio. If we need to speak to you again, we'll put in a call to Mr. Parnell. If you have to, I guess. We will be in touch, Mr. Parnell. It is imperative that things appear as normal here. Keep an eye on Sergio in case he gets tempted to blow the whistle. حواستم به این باشه. چرا این خودش مشکوکه؟ You're going to overlook my little immigration problem, aren't you? Cheer up, fatso. We're gonna let you go on squeezing these poor saps a little while longer. Well, until some commie union types infiltrate this place. بریم. اونقدر شر نباش. چه سر صدایی بود اون تو. I am glad to be out of that place. منم همینطور. انصافا خوشحال اومدیم بیرون. Smell so bad. گوهی من حس می‌کردم ولی بریم. بعد هر روز صبحم که اون یارو گفتش میان از این یارو بار میگیره ازشون بریم رئیسش کیه دیگه. و اینکه همین سرژیو که باش حرف زدیم کسی که راهنمای خوبی کرد دیگه گفتش حرف دستور از بالا بود و رئیس داشتم مثل این که بهشون سکر داده بود و بلا. خب بریم سراغ این یارو چیز لوکیشن. خب اوناش مغازه خودشه یا یه مغازه دیگه؟ آره دیگه خودشه. خب دیگه چون نمیریم بریم دیگه. Either these customers are serious soup lovers, or I think we found our middleman. Car 11 King to KGPL. چقدر دارن سوپ میبرن. I'm requesting assistance in a B-Wagon at 20th Century Markets, 1558 North Highland. Numerous narcotic suspects. Code 2 only, no sirens. اون دوتا رو بگیرید دیگه. جعبه دارن سوپ میبرن. Cavalry should be here any minute. زنگ زدی آخه به کی؟ خودمون دوتا اوه فرار کردن که LAPD, nobody move. هیچ حرکت نکنه. اوه و تو هم تکون نخور جا. میشه بودام بگیرمش. لا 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 لا. برو بریم چی شد. اینم من باید بزنم. دیدم تنگ شد و بسه دارگیری تم بچن. ای بابا دارم میزنم تو کلت خاکم داره بلند میشه. بیجله بیجله بیا جلو بینم اون قیافه چپر چلاقت اینجا. بگیر دیگه بمیر. آخه دهنش برو خونش. من اونو زدم بعد تو آوردیش. آروم باش چی داری حملش میکنی؟ اووی اینجا ببینم. ماریجانا هست دیگره. اکبر شد بیا. You can't take me in. Take you in? Be glad he didn't shoot you. I wouldn't have chased you. If it was up to me, you'd be talking out of a hole in the back of your head. I want information. Señor, I would like to help you, but I got a family in Mexico I have to provide for. به من هیچ ربطی نداره. چیز دیگه نداری؟ Your compadres? Turn out your pockets. همکار من ببخشید. خب تو جیبت این بود. گفتش که خانواده دارم بدبختم بیچاره‌ام از این چرت و پرتا. مثل اینکه این مکزیکی‌ها همون سرجیو همه اینا مثل اینکه پناهنده چیزی هم مهاجرت کردن و اینکه نباید مخفیانه یه جورایی اینجا سپری میکنن زندگیشون. I need Ray to run down these این سکار رو از کجاتون در میارید؟ همتون دارید؟
I need to make a deal. I need guarantees. You have identification? یه چیزی بده ببینم. آیدی کارتشه. Sanchez پولم Airtel, داری. Mexican, Tijuana address. اسم تو، آدرس تو، همه چی تو گرفت. خب بیا آقا خود. Here's the deal, Airto. You give me information and I won't give you to immigration. immigration. مهاجرت توقیع می‌کنیم اگه به ما بگی چه خبره، اطلاعات بدی بهمون. EJ کیه دایی؟ EJ میخوام. Give me EJ, the driver bringing in the shipments, or I'll make you for it. I run the shop. راننده. That's all I do. جون با اون لبات. گویا اصلا که EJ اون راننده است که این حمل و نقل رو انجام میده. بعد گفتش که من فقط مغازه رو باز میکنم. Bad cop. Start talking, Airto. I want the names of everyone involved. من اسم هر کسی که به این موضوع دخیله رو میخوام. What difference does it make what I tell you? I'm still going to jail, no? حالا یه کاری میکنیم نری. سگ خورد. حالا ولش. بعد Tell me about the soup cans. Soup is very popular. سوپا که اینجاست. As you can see. خب bad cop. Real funny, wise guy. You want to try saying that again with no teeth? I get a delivery at 7:30 every other day from the factory. 7:30 هر روز Why صبح. organizes everything? گفت یه بار دیگه چرت و پرت بگی بدون دندون میخوای حرف بزنی. خب این یارو دو تا We know داداشا رو about Jorge میشناسی؟ and Juan. Juan is dead. یکیشون مرده. Tell us how you know the Cruz boys. Ernesto put together this thing. He brought in Juan. Juan brought in Jorge. جورج. خب جان جورج آورد تو کار. خب اوکی. Continue. I was already here. Ernesto knows I'm illegal, so he threatened to report me if I didn't help. خب مثل که اینو لو میدادن اگه اصلا مهاجرتش و اینا رو خراب میکردن اگه همکاری نمیکرد. And I didn't want to have to leave and start again in San Francisco. You're breaking my heart. فرانسیسکو خوبی. چرا نمیخوای از اونجا شروع You're کنی؟ under arrest, Airto. I'll دستگیری speak to the داری. DA and see if he will agree to not seize your assets or deport you. That's the best I can do. You've got this one chance to cooperate, Airto. Give me your delivery boys, or you'll do every year that we were saving for them. All right. There's a shipment coming in tonight. امشب میاد. The soup factory. Parnell's ساعت soup factory. 1. 1 a.m. Ernesto will be there. We should get some backup and stake out the cannery tonight. خب گفتیم که یه کاری واسه انجام میدیم به فاک نری و اینکه همین گفتش که امشب ساعت 1 این یارو دلیوری میان اینجا و میتونیم ایجی رو دستگیر کنیم مثل پیشنهادی که ایشون داد. شیفت وای میسیم. خب کجا وایسادی؟ Freddie said they were moving 50 pounds a week. That's a lot of soup cans. I think this is an interstate operation. Moving dope around the country to selected grasshoppers. Local weed gets distributed in the usual way. Through Pachuco street pumps. Someone must know something about this drug baron character. Here they come. اومدن. خب. بریم دیگه معطل چی هستیم؟ باید کالا رو بردارن. Now? Let's get them. بزن بریم بگیریمشون. خب. من آجی نزدم که. اوه. اینو بده بیا. بابا خاک تو صد دکوراسیون آوردیم اونو. بگیرینشون اومدیم. چه خبره؟ حمله کنید. بازم تیراندازی شد که اون تفنگ. بده من اینو ببینم. بابا ولم. Stay down. از سر رام برو. خب دیگه چی داریم؟ این خانومه اینجا بود. خب ای بابا دوره اومدیم تو این کارخونه که اوه ایست.
قشنگ اینه گوستاوه، کارخونه گوستاوه. اونا اصلا اتوماتیک دارن، نامردیه. بیا بیرون. خب لعنتی بودو ایست. کاور بده دیگه. اونوری. خب چقدر گروهشون بزرگه. میتونم نکشم دیگه، خود نخواستی. خب این خط تولید مسخره رو قطعش کن. خب همچی تحت کنترله. یه تکون نخوری یا Detectives, look around. Give the bodies a once over while you're at it. دونه چی شد؟ این گفتیش یه چیزی واسه دارم. باشو ببینیم اینجا گفتیش یه چیزی واسه ما هستش. این کیه دیگه؟ خب شما باید آقای برادر اون کروزه باشه. آقای کروز. Tijuana address. We should see what the federales have on him. اوخه سینما میخواستی بری ها؟ دریای چمن ها. مثل که باید پسش بدی بیلیتو دیگه، به کارت نمیاد. خب و یه سکه دیگه. خب بازم سکه میشه ببینیمش. $1 per dead man. Doesn't seem like much for a human life. بسیدم ایجی اینه. بخشی تاره من هیچی نمیبینم. من فکر کنم دقیقه برادر اون یارو کروزه است، ولی مثل این که ایجیه. ایجی از مطمئن بشم. پیپل. آره خودش. عکس اون خانمه رو واسه من نفرستادی اون سری. و اینکه اینم که چیزی که دستمون برمیاد. 50 پوند ماریجوانا. خب دیگه چی میخوایم دیگه از این صحنه جرم؟ همه چی داریم دیگه. صاحبش یعنی واقعا هیچی نمیدونه. 13 رو میذاره. آره کروز چی شده؟ اینجاست؟ خب این بدبختم که اینجاست. بیا پول لازم داشتی اونو تو برداشتی، اینو من برمیدارم. حالا نه تو این دادمش به اینا، من برنداشتم. خب اینم که اون یکی برادر است. Yet another silver dollar. یه سکه دیگه. خدا شکر هیچ کدوم باهاشون شانس نیوردن. Must be $1,000 here. $1,000. Phelps, Earl, looks like quite a bloodbath. What was this all about? آره بابا هموم خونی را افتاد نگو نکش. Speaking of money, where did that roll go? I picked it up for safekeeping. The department owes me 50. Ray, I have another 2 coins for you. دستش تو 20 تا شده دیگه. ما 50 تا خود برداشتی. It's all set up on the table over here. خب رو میز چی داری؟ Take a look at these coins you've been collecting. اون سکه ها اینجاست. یه کلمه بعد بسازیم. نه بجون مادره. واسه ببینم مدارک. این دفترچه هیچ به دردی نخورد. یعنی میخوای بگی اسمش یه انگ کیوی. خب جالب شد ببین اینجا اینم میاد اینجا. تموم شده رفت. 2 ساعته دارم. The second ANG, the third KAY, the fourth MET, the fifth ALS. Masanke Metals. A metal foundry. Would you like the address? Would I ever? 1034 Vine Street, Hollywood. We'll finish up here. It's already been a long night, Phelps. چرا باید همشون یه همچین چیزایی داشته باشن؟
خب مثل اینکه یه کارخونه فولادی همچین چیزیه و اینکه آدرسش مردی بهمون داد. Metal Foundry. Locked. قفله؟ We need another way in. حضرت هایزنبرگ اینجا میتونیم پیداش کنیم. خب قفل دیگه اونورم که هیچی نی. از این ببریم. این تو چیه؟ موز. جدی پوست موز اونجا شو. خب میشه اینو بذارم. What are we میشه. waiting for? میخوام از این برم بالا. میشه برم بالا؟ آها. تفنگ ندارم. یه تفنگ دارم ها. سلاح مخفی. چی شد؟ Cover the back door, Roy. در پشتی. پوکر داشتم بازی میکنم. بابا. بکنم منتظر چیز بودن. منتظر باره بودن. اونجاست که headshot man. Move, I've got you. میشه بره توش. خب بمیر. چه دیگه بومه؟ تیر ندارم. اجازه بده. آشغال عوضی. به عنوان پلیس حق همچین کاری نداشتم. خیلی دیگه رو مخ بود شرمنده. خب. You okay? خوبی؟ این که یه نفرم نمیزنه، فقط من بدبخت هم میزنم. 100 رحمت به بقیه شون. این فقط خوب بلد زر بزنی. میشه پلا برم بالا؟ 2000 years later. How long do you think you can hold out? ببینم. بابا بیاین دیگه با هم دوست باشیم. نمیخواین؟ بابا به خدا زندان جای بعدی هم نیست. ببینم. Give me some cover. کاور کن. بابا من بدونم. بیا بیرون. هایزنبرگ بیا بیرون اینه. چیو داری میزنی؟ شدید به مدت مجید. خداحافظ. چی شد؟ اینجا خود گوستاوه. بیا بیرون دیگه، همه چی لو رفته سید. این شاتگانی نمیشد برداشت. تمام. بیا بیرون. بیا دیگه. آکی برسا. ای جان رگباری. میتونم راه برم؟ آره. You're surrounded and your buddies are dead. قابل زمین بفرستم فیشم کنم. ببخشید. یا کجا من گوله در بیارم؟ ریدم تو این زمین. با همین کلت نافمون رو بستن. کجا میری تو؟ مرده؟ خب وایسا. این تیر داره همچنان. رئیسشون توه؟ گوستاوون توه؟ LAPD, hands up. اونجا خب. Victor Sanders. You know Victor this guy? Sanders میشناسیش؟ Of course I know Roy. اسم روی بود. بالاخره آخر پرونده Get up. You're under arrest. دستگیری. از کجا میشناختش؟ به دست سوخته. We have a mountain of prima facie evidence as well as the You'd testimony. be surprised how things have a habit of sorting themselves out. Evidence disappearing. مدارک ناپدید میشن. شواهد پیدا نمیشن.
The impossible becomes پلیس probable فراموش when you have میکنه. a چی bias گفتشین؟ like mine. Shut your mouth. Turn around and put your hands behind your back. برگرد ببینم. پولایی داری، حالا میتونی یه ذره منو خر کنی با اونا. خب آفرین. با اینکه هیچ گوهی نخوردی ولی آفرین. Working vice can be a thankless task, Phelps. همکار بعدیم به خود خودت. But on behalf of the brass and the moms and dads and the concerned citizens, I'd like to commend you and your partner for smashing this dope ring. Reefer is almost as big a threat to the children of this city as communism. What about Sanders, Lieutenant? این یارو چی میشه؟ به ما Leave گفتش Sanders to آزاد me, میشه. Phelps. The chief will be looking after that one personally. He will be brought to trial. Phelps, we are celebrating your success. Don't سوخته. push your luck. Sanders is no longer your problem. حاجی این به خدا میخواد بره اونو آزاد کنه. به هر حال خوشحال شدم که تا آخر این ویدیو رو تماشا کردیم و اینکه خیلی دوستتون دارم و یادتون نره که اگه ویدیو خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب کنید کانالو و زنگوله نوتیفیکیشن رو بزنید و اینکه این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید و اینکه نمیدونم چرا دقت کرده باشین، حالا نمیدونم این ویدیو کی پابلیش بشه اون موقع چیشه، ولی سابسکرایبام رو عدد 8 گیر کرده. نمیدونم چرا و تو یوتیوب پرسجو کردم و اینا مثل اینکه کسایی که سابسکرایب کردن، یعنی شما عزیزان دل، اومدین کانال رو سرچ کردین و اینکه بدون که هیچ ویدیو ببینین ویدیو رو کانال رو سابسکرایب کردین. خیلی ممنون ازتون، ولی مثل اینکه یوتیوب اینجور افراد رو ربات تشخیص میده، خنگول خدا. و اینکه نمیدونم چیکار کنم. اگه میتونید اینکه آن ساب کنید یا چند تا ویدیو رو ببینید دوباره ساب کنید یا همچین چیزی. خیلی ازتون ممنونم و اینکه خیلی دوستتون دارم و تا یه ویدیو دیگه بای. شدید به مدت مجید. خداحافظ.